سلام، امیدوارم که حالتون مثل همیشه خوب باشه. امشب برای پیاده‌روی به خیابون سی تیر اومدم. خیابون سی تیر یک خیابون یک طرفه سنگفرش هستش که به مرکز غذاهای خیابونی پایتخت معروفه. تو سمت چپ خیابون غرفه‌ها قرار دارن و تو سمت راست صندلی و نیمکت برای نشستن و میل کردن غذا. سی‌تیر جز قدیمی ترین خیابون های تهران محسوب میشه و به خاطر همین بین پایتخت نشین ها خیلی محبوبیت داره. کافه ها و رستوران های خیابون سی‌تیر به صورت فود تراک هستن. برای اون دسته از دوستانی که نمیدونن فود تراک چیه، باید بگم که یک وسیله نقلیه بزرگ هستش که برای طبخ و فروش غذا تجهیز شده. تو این فود تراک ها هر نوع غذا و نوشیدنی پیدا میشه. انواع غذاهای گوشتی، انواع دسر و شکلات و سوهان، انواع نوشیدنی‌های گرم و سرد، ساندویچ، بلار، سیب زمینی، زغالی و کلی چیزای دیگه. من به صورت رفت و برگشت از این خیابون خوشمزه براتون فیلم گرفتم. امیدوارم از دیدن این ویدیو لذت ببرید. اگر تا اینجای ویدیو رو دیدید و لذت بردین لطفا ویدیو رو لایک کنید. این کار باعث میشه این ویدیو از طریق یوتیوب به افراد بیشتری پیشنهاد بشه.
گفتم برو شماره‌شو بگیر.